حمله اسرائیل به ایران. آخر این ویدیو حقایق بسیار شوکه کننده و باور نکردنی رو براتون افشا میکنم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. در دوران پهلوی روابط ایران با اسرائیل بسیار دوستانه بود. پس از انقلاب 1357 ایران در قبال اسرائیل موضع گرفت. جنگ نیابتی ایران و اسرائیل که با عنوان جنگ سرد شناخته شده که به درگیری غیر مستقیم گفته شد. این درگیری ها شامل تهدیدهای مسئولان جمهوری اسلامی علیه اسرائیل است. این درگیری ها بین ایران و اسرائیل به اندازه شدت یافت که به حمایت پنهانی جمهوری اسلامی از حزب الله انجامید. در جریان درگیری های جنوب لبنان در سال 2005 به یک درگیری منطقه‌ای نیابتی تبدیل شد و در سال 2006 جمهوری اسلامی به طور فعال در حمایت از حزب الله در طول جنگ اسرائیل و لبنان مشارکت داشت و به موازات آن حمایت از حماس و جهاد اسلامی فلسطین را آغاز کرد. با شروع جنگ داخلی سوریه درگیری‌های ایران و اسرائیل بالا رفت و تا سال 2018 به جنگ مستقیم جمهوری اسلامی و اسرائیل تبدیل شد. اسرائیل جمهوری اسلامی را به تلاش برای ایجاد یک مسیر حمل و نقل زمینی مستقیم از عراق به سوریه و لبنان متهم کرد که اسرائیل آن را یک تهدید مهم می‌داند. جمهوری اسلامی هم رهبران اسرائیل را به همکاری با آمریکا جهت نابودی مسلمانان متهم می‌کند. به گفته مقامات اسرائیلی، جمهوری اسلامی 10 پایگاه نظامی در سوریه دارد که نظامیان را برای جنگ احتمالی با اسرائیل تعلیم می‌دهد. حزب الله لبنان با حمایت‌های جمهوری اسلامی دولت پنهان ایران نامیده شد. وقتی که اسرائیل مقر فرماندهی لبنان را مورد حمله قرار داد و حسن نصرالله را ترور کرد، جمهوری اسلامی ایران به شدت خشمگین شد و به اسرائیل حمله کرد. در مقابل حملات موشکی ایران به اسرائیل، سفیر اسرائیل چنین گفت: رژیم ایران حملات بی سابقه ای را به اسرائیل انجام داد و نزدیک به 200 موشک بالستیک را به سمت جمعیت غیر نظامی ما شلیک کرد. 10 میلیون زن و بچه مجبور شدن به پناهگاه ها برند. سفیر اسرائیل همچنین گفت جمهوری اسلامی سالهاست کشورهای سرکش را مسلح کرده. آنها مسئول مرگ نظامیان بیگناه هستند. آنها تا به حال پشت نیروهای نیابتیشان پنهان شده بودند، اما اکنون نقاب آنها افتاده. آنها مستقیما خود را افشا کردند و صدها موشک به مناطق غیر نظامی پرتاب کردند. اسرائیل چنین گفت: ما از مردم خود دفاع خواهیم کرد. جمهوری اسلامی به زودی عواقب اقداماتش را خواهد دید. پاسخ ما خیلی دردناک خواهد بود. همچنین بنیامین نتانیاهو گفت ایران به زودی، خیلی زودتر از آنچه که همه فکر می‌کنند، آزاد خواهد شد و همه چیز دگرگون خواهد شد. من درباره رهبران ایران زیاد صحبت کردم، اما در این لحظه حساس می‌خواهم با شما مردم ایران صحبت کنم. بدون هیچ فیلتر و واسطه‌ای شما هر روز شاهد سلطه رژیم بر خود هستین و شما را تحت فشار قرار می‌دهد و سخنرانی‌های آتشین دفاع از غزه و لبنان می‌گوید، اما هر روز این رژیم منطقه ما را بیشتر به سمت جنگ سوق می‌دهد. هر روز دست نشانده جمهوری اسلامی از زیر دست ما برداشته می‌شوند، مثل حسن نصرالله. هیچ جایی در خاورمیانه نیست که اسرائیل به آن دسترسی نداشته باشد. هیچ مکانی وجود ندارد ما برای محافظت از مردم و کشورمان به آنجا نرویم. در حرفایی که بوی اطلاع رسانی میداد به مردم ایران گفت رژیم دارد شما را به پرتگاه نزدیک می‌کند. او از این گفت که مردم ایران هیچ جایی در برنامه‌های حکومت ندارند. هر لحظه که می‌گذرد این رژیم شما مردم ایران را به لبه پرتگاه نزدیکتر می‌کند. اکثریت ایرانیان می‌دانند که این رژیم هیچ اهمیتی به آنها نمی‌دهد. اگر واقعاً به شما اهمیت می‌داد، از هدر دادن میلیاردها دلار برای جنگ‌های بی‌ثمر در سراسر خاورمیانه دست می‌کشید و شروع به بهبود زندگی شما می‌کرد.
تصور کنید اگر تمام پولهایی که رژیم جمهوری اسلامی برای سلاح‌های هسته‌ای و جنگ‌های خارجی هدر داده در آموزش فرزندان شما و بهبود خدمات درمانی شما و ساخت زیرساخت‌های کشور شما سرمایه گذاری می‌شد، چه می‌شد؟ نتانیاهو گفت ما در کنار مردم ایران ایستاده ایم. ما مردم یهود و مردم ایران سرانجام به صلح می‌رسیم. زمانی که ایران بالاخره آزاد شود، آن روز خیلی زودتر از آنچه که مردم فکر می‌کنند فرا خواهد رسید. همه چیز متفاوت خواهد شد. نتانیاهو با توجه به تاریخ هزاران ساله ایران از مردم ایران خواست نگذارند حکومت آینده آنها را نابود کند. او به مردم ایران قول داد که اسرائیل در کنار آنهاست تا با هم آینده‌ای مملو از صلح و شکوفایی را تجربه کنند. پنتاگون اعلام کرد هزاران سرباز به منطقه خاورمیانه اعزام خواهد کرد تا به اسرائیل کمک کند و همچنین به جمهوری اسلامی هشدار داد اگر به اسرائیل حمله کند پاسخ اسرائیل بسیار شدید خواهد بود و آمریکا نمیتواند نتانیاهو را مهار کند. ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. لطفاً نظراتتون رو کامنت کنید، این ویدیو رو لایک کنید و به اشتراک بذارید و عضو کانال ما بشید تا ویدیوهای بعدی ما رو بتونید ببینید.